چهاردهمین دوره لیگ برتر فوتبال ایران از فردا در تبریز با بازی افتتاحیه لیگ بین تراکتورسازی و فولاد خوزستان آغاز میشه. بازی افتتاحیه لیگ 16 تیمی ایران فردا در تبریز در حالی برگزار میشه که یک تیم هنوز بلا تکلیف است. راه آهن که قرار هست اولین حریف استقلال تهران باشه شاید مجوز موقت حضور در لیگ برتر رو به دست بیاره و طبق گفته های مسئولان سازمان لیگ فجر سپاسی بدون سرمربی و مدیر عامل جانشین اون نخواهد شد. در صورت حل نشدن موضوع مالکیت راهن لیگ ایران 15 تیمی برگزار میشه. رئیس کمیته برگزاری مسابقات فوتبال غلامرضا بهروان گفته که قوه قضاییه اجازه داده در هفته اول لیگ برتر فوتبال تیم راهن در مقابل استقلال به میدان بره. در این حال مشکل مالکیت باشگاه راهن هنوز حل نشده. در این هفته دو تیم استقلال و پرسپولیس هم به مساف حریفان تهرانی خودشون میرن. برای بررسی شرایط لیگ 14ام فوتبال ایران با کوروش بازیار کارشناس فوتبال گفتگو می‌کنم که از طریق اسکاوت از فرانکفورت آلمان با ماست. با عرض سلام آقای بازیار، به نظر میرسه حاشیه‌های لیگ 14ام پیش از آغاز مسابقات از خود این رقابت‌ها پررنگ‌تر شده. چه شباهت‌ها و تفاوت‌های این لیگ با دوره‌های قبل داره؟ ما اگر به لیگ‌های چند سال اخیر دقت کنیم می‌بینیم که در چند سال اخیر ما هیچ بازیکنی به لیگ‌های معتبر دنیا ترانسفر نداشتیم. این یکی از شباهت‌های لیگ امسالمونه که متأسفانه تیم ملیمون از جام جهانی برگشته. و نکته دیگه هم که شبیه سال‌های گذشته از اینه که تیم مدافع عنوان قهرمانی بایستی میهمان باشه. در آلمان قهرمان و نایب قهرمان در هفته اول میزبان هستن و میخوان که جشن قهرمانی رو با تماشاگرانشون باز هم جشن بگیرن، که این از شباهت‌های لیگ ماست. اما تفاوت‌هایی رو هم داریم. ما 21 بازیکنمون در هفته اول اجازه به میدان رفتن ندارن که اکثرا بازیکنان تاثیرگذار تیم‌هاشون هستن. به عنوان مثال 4 بازیکن خوب و تاثیرگذار فولاد خوزستان مدافع عنوان قهرمانی فردا اجازه به میدان رفتن ندارن به علت تقلب در تهیه کارت پایان خدمتشون، که یکی از این 21 بازیکن آقای امادی و بینندگان عزیز باید توجه داشته باشیم که علت گرفتن معافیت پزشکیش داشتن صدمه نخاعی و یا قطع نخاع بوده، که یک بازیکن تیم یکی از تیم‌های لیگ برتر ما به عنوان قطع نخاع میاد بازیکن میشه. چند سال گذشته ما داشتیم یه بازیکن استقلال که وقتی خبرنگار ازش پرسید که علت معافیت شما چی بوده گفتش که ضعف بینایی، و گفت چطور الان بازی می‌کنی بدون عینک، گفتش که خدا شفا داده. احتمالاً این بازیکنان 21 بازیکن هم شفا گرفته باشن. اما یک تفاوت خوبم داره این لیگ امسالمون، این که سه مربی جدید رو ما در چرخه مربیانمون داریم. علیرضا منصوریان با نفت تهران، مجید باقری‌نیا با نفت مسجد سلیمان و آقای مرزبان با پدیده مشهد. هرچند که رسول خطیبی هم با سن و سال کمی که داره در تیم بزرگ و پرحاشیه و پرطرفدار تراکتورسازی هم میتونه از تفاوت‌های مربیان امسالمون باشه. در حالی که امسال همونطور که شما اشاره کردید سال جام جهانی بود، شرایط آمادگی جسمانی بازیکنان شاغل در لیگ شما چگونه ارزیابی میکنید؟ متاسفانه ما کلن به مقوله آماده سازی بدنی تیمامون در پیش فصل توجهی نداریم. بعضا داشتیم که تیم‌هایی رو که 24 ساعت یا ماکسیموم یک هفته قبل از آغاز مسابقات مربیشون انتخاب شده. همین امسال هم ما اگر دقت کنیم می‌بینیم که راهن 10 روز یا 2 هفته است که مربیش رو انتخاب کرده و اکثر تیمایی ما به بدنسازی توجهی نمی‌کنن. اگر ما به میزان نو و محل مسئولیت بازیکنانمون در لیگ برتر دقت کنیم می‌بینیم که یک مخرج مشترک دارن و اون هم پارگی رباتیست، که این برمیگرده به آماده سازی تیم‌هاست. و در جام جهانی ما دیدیم که بسیاری از بازیکنان مطرح دنیا با داشتن آمادگی جسمانی وارد جام شده بودن. ما اگر به فینال چمپیونز لیگ بین اتلتیکو مادرید و رئال مادرید دقت کنیم می‌بینیم که در 25 ماه می 2014 این فینال برگزار شد و بیشتر بازیکنان در ترکیب دو تیم در جام جهانی 2014 برزیل در ترکیب تیم‌های ملی مختلف حضور داشتن. این در حالی بود که همون موقع تیم ما بیش از یک ماه بود که در اوج بدنسازی بود، و این یک ضعف بسیار بزرگی است که ما متاسفانه بهش هیچ توجهی نمی‌کنیم. حاشیه‌های فوتبالمون پررنگ‌تر از متن فوتبال است و یکی از متن‌های بسیار مهم آماده سازی بدنی است که متاسفانه هیچ کسی بهش توجهی همونطور که به حاشیه گفتید، به رغم اینکه
همه تیمای حاضر در لیگ ایران دولتی هستن، با پول نفت دارن اداره میشن، و با توجه به اینکه الان سازمان لیگ به نظارت ها، بازرسی ها، رعایت قانون از تیم ها میخواد بابت سقف، رعایت سقف بودجه و رعایت قوانین خیلی اشاره کرده، شرایط تیم های لیگ برتری رو در این دوره از نظر صرف هزینه شما چگونه میبینید؟ متاسفانه در شعار حرفایی رو میشنویم که بسیار خوشایند هست و انسان فکر میکنه که میایم و یک لیگ رو با تقسیم پول نفت، همونطور که همگان میدونن که تمام تیم‌های ما الان دولتی هستن و این پول نفت هست که میاد بین اونا تقسیم میشه، ولی متاسفانه میبینیم که در صدر و زیل این لیگ تیم‌هایی مثل استقلال، پرسپولیس، سپاهان، فولاد خوزستان وجود دارن که مربی و دروازه‌بان یک تیم قراردادشون برابر هست با مجموع قراردادهای تیم نفت مسجد سلیمان. و اگر واقعا بیایم و دقت کنیم می‌بینیم که اومدن و اون چنان که شعار میدن عمل نکردن. اگر برای نفت مسجد سلیمان با اون تماشاگران پر شور و دوستدارانی که نفت و فوتبال ایران آوردگاهش این شهر بوده بیان براش هزینه کنن و اون چرا که برای سپاهان و پرسپولیس هزینه میشه، برای پیکان هزینه میشه، میان برای نفت مسجد سلیمان و دیگر تیمای ما فرق نمیکنه. الان فرصت نیست که ما بخوایم به 15 یا 16 تیم اشاره کنیم. اگر می اومدن این مبلغ قراردادها رو تقسیم میکردن به صورت نسبتاً مساوی تقسیم میشد، میتونستیم آینده خوبی رو برای لیگ داشته باشیم. ولی من به شما قول میدم تیم مسجد سلیمان با توجه به این بازیکنایی که گرفته و دستمزدی که میگیرن در آینده نزدیک بر به مشکل خواهد به حال. اگر لیگ برتر ایران باشگاه ها به صورت خصوصی اداره میشد، قطعا این جای بحث نداشت و هر تیمی میتونست هر گونه که میخواد هزینه کنه. خیلی فرصت کم هست، به حال جام جهانی به پایان رسید، چه دستاوردهای فوتبال ایران اگه بتونید فرسپار بگید به عنوان یکی از 32 تیم حاضر در این جشنواره کسب کرد؟ دستاوردها رو میتونیم در آینده ازشون استفاده کنیم. دستاوردها رو تمام تماشاگران و دوستداران فوتبال دنیا دیدن. ما در فوتبالمون در داخل کشور فرپلی رو در زدن توپ به اوت میدونیم، اما فرپلی معنیش بسیار گسترده تر از این حرف هست. ما اگر به بازی آلمان مقابل آمریکا نگاه کنیم، میبینیم که کلیزمن آلمانی میاد در مقابل تیم سرزمین پدریش قرار میگیره و با تمام وجود سعی میکنه تیم آلمان رو شکست بده، در صورتی که ما مربیانمون میگن که بازیکنانمون و مربیانمون وقتی که در مقابل تیم ایستادگاهشون قرار میگیرن یا خوشحالی نمیکنن یا اینکه حتی بعضا روی نیمکت نمیشینن. ما در کشتی هم این رو دیدیم که مربی تیم آذربایجان که یک ایرانی است و ما باعث افتخار بکنیم وقتی که یک مربی داریم میاد در مقابل تیم ما قرار نمیگیره. ما مربیان رو میان شکست رو به بازیکنان نسبت میدن و بازیکنانشون رو با کلمات بسیار زشت خطاب میدن که تقصیر شما بود، اما کالوس کیروش دیدیم که زیر باران خیس شد، با پیراهن خیس در کنار تیمش ایستاد و شکست رو با بازیکنانش پذیرفت. این درس ها رو ما میتونیم در آینده یاد بگیریم و به کار ببریم. متشکرم کوروش بازیار، کارشناس فوتبال و مربی تیم‌های پایه‌ای که با ما گفتگو کردید از فرانکفورت.